سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. فرشید سهراب هستم، نوازنده و مدرس ساز سنتور. توی این ویدیو قصد داریم قطعه شماره 27 از کتاب گلنار استاد پشنگ کامکار رو با هم دیگه کار بکنیم. قطعه نسیم صبحگاهان. قطعه خیلی آروم و ملایمی هست و اصولا تمام نکاتی که توش هست رو توی قطعات قبلی زدید و آنچنان پیچیدگی نداره، ولی خیلی دلنشین و زیباه. امیدوارم بزنید و از نوازندگیش لذت ببرید. یادتون باشه لطفاً حتما کانال یوتیوب رو سابسکرایب کنید، لایک کنید، کامنت بذارید. یه لایک ساده شما میتونه خیلی مفید باشه و کمک بکنه به بیشتر دیده شدن ویدیوها و به دیگران هم کمک میکنید که از این ویدیوها بیشتر استفاده بکنن. ممنون که تا آخر ویدیو با من هستید. بریم که ویدیو خوب داشته باشیم. خب این قطعه 6 8 هست و به صورت 1 2 3 4 5 6 میشماریم. هر جا نوت دو لا چنگ اضافه میشه توی شمارشمون او اضافه میکنیم. شروع میکنیم، جمله به جمله میریم جلو و اگر نکته خاصی داشت با هم بررسی میکنیم. نوتامون هست سی لا سی، دو ره سی دو لا، سی لا سول فا، سول لا سی، دو ره سی دو لا سی. اجراش میکنیم روی ساز. سی لا سی، دو ره سی دو لا، سی لا سول فا، سول لا سی، دو ره سی دو لا سی. نوت آخر که بالای تی 8 داره، یعنی اینکه اول با دست راست باید تک بزنیم بعد ریز بگیریم دیگه. اینو تو درس‌های قبل دیدید. با شمارش 1 2 3 4 5 6، 1 2 3 4 5 6، 1 2 3 4 5 6، 1 2 3 4 5 6، 1 2 3 4 5 6، 1 2 3 4 5 6، 1 2 3 4 5 6، 1 2 3 4 5 6. خط دوم سی ره دو سی لا سول، لا دو سی لا سول فا، سول لا سی دو لا دو سی. این قسمت جوابه که شعر روش خونده نمیشه. اجراش میکنیم خط دومو. سی ره دو سی لا سول، لا دو سی لا سول فا، سول لا سی دو لا دو سی. میشماریم 1 2 3 4 5 6، 1 2 3 4 5 6، 1 2 3 4 5 6، 1 2 3 4 5 6. خط سوم ره دو سی، دو سی لا، فا می فا سول لا سی دو. بعد یه نوت پایین تر دو سی لا، سی لا سول، فا سول لا سی دو لا سی. اجرا میکنیم این قسمت رو. ره دو سی، دو سی لا، فا می فا سول لا سی دو، دو سی لا، سی لا سول، فا سول لا سی دو لا سی. 1 2 3 4 5 6، 1 2 3 4 5 6، 1 2 3 4 5 6، 2 3 4 5 6، 1 2 3 4 5 6، 1 2 3 4 5 6، 1 2 3 4 5 6، 1 2 3 4 5 6. میریم سراغ جمله بعد، قسمتی که نوشته جواب. ره می ره دو سی لا، دو ره دو سی لا سول، فا سول لا سی دو لا سی. اجراش میکنیم. ره می ره دو سی لا، دو ره دو سی لا سول، فا سول لا سی دو لا سی. 1 2 3 4 5 6، 1 2 3 4 5 6، 1 2 3 4 5 6، 1 2 3 4 5 6. میریم جمله بعد، جایی که نوشته شعر. سی ره ره ره، می ره ره دو ره دو دو سی دو، لا دو دو دو، ره دو دو سی دو سی سی لا سی. اجرا میکنیم قسمت شعر رو. سی ره ره ره، می ره ره دو ره دو دو سی دو، لا دو دو دو، ره دو دو سی دو سی سی لا سی. میشماریم 1 2 3 4 5 6، 1 2 3 4 5 6، 1 و 2 3 4 و 5 6، 1 2 3 4 5 6، 2 3 4 5 6، 1 2 3 4 5 6، 1 و 2 3 4 و 5 6، 2 3 4 5 6. قسمت جواب
ره می ره دو سی لا سول فا ره دو سی لا سی. میزنیمش. ره می ره دو سی لا سول فا ره دو سی لا سی. یک دو سه چهار پنج شیش یک دو سه چهار پنج شیش یک دو سه چهار پنج شیش یک دو سه چهار پنج شیش. یه خط مونده به آخر. سی ره فا. تکرار دو میزان. سی ره فا می ره دو فا. خط آخر. فا می ره دو می ره دو سی دو می ره دو سی لا سی. این دو خط رو اجرا میکنیم. سی ره فا ره فا می ره دو فا می ره دو سی دو می ره دو سی لا سی. یک دو سه چهار پنج شیش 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 دو سه چهار پنج شیش یک دو سه چهار پنج شیش یک دو سه چهار پنج شیش یک دو سه چهار پنج شیش دو سه چهار پنج شیش یک دو سه چهار پنج شیش. قسمت پایانی. میره دو سی دو فا میره دو ره دو سی لا سی فا سول لا دو سی. اون قسمتی که ریتارد نوشته آخرش یعنی اینکه سرعت به مرور کم بشه. اجراش میکنیم. میره دو سی دو فا میره دو دو سی لا سی فا سول لا دو سی. حالا با شمارش میزنم. ریتاردش رو رعایت نمی کنم که ببینید با شمارش چجوری میشه. یک دو سه چهار پنج شیش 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 دو سه چهار پنج شیش یک دو سه چهار پنج شیش یک دو سه چهار پنج شیش یک دو سه چهار پنج شیش. بریم این با مترونوم هم اجراش کنیم. برای با مترونوم زدن مترونوم میذاریم رو سرعت 60 و 2 ضربی. یک دو سه چهار پنج شیش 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 یک دو سه چهار پنج شیش. امیدوارم که این ویدیو مورد توجهتون قرار گرفته باشه
تمرین کنید این قطعه رو اجرا بکنید و دیگه چیزی تا پایان این کتاب نمونده. 3 تا قطعه دیگه داریم که این کتابو دیگه به آخر برسونیم. آفرین به شما که تا اینجا همراه بودید. لطفاً حتما سابسکرایب کنید، لایک کنید، کامنت بذارید، حمایت بکنید که این مسیر رو با هم دیگه هر چه بهتر ادامه بدیم. خوب و خوش باشید.